درود بر شما. طاهری سفر هستم با اخبار امروز شنبه 31 می. مهاجران تاجیک در روسیه از سفارت تاجیکستان در مسکو می‌خواهند برای حمایت حقوق 5 مهاجری بازداشت شده در دادگاه کمک کنند. که ادوکات‌های روس مبلغ کلام می‌پرسند، بچه‌ها نو از تاجیکستان آمدگی‌اند، خیلی مبلغ ندارند. همین می‌خوام که سفارتخانه تاجیکستان همین به عهده گیرند. دادگاه مسکو روز 30 می 5 شهروند تاجیکستان را رسما به دست داشتن در مناقشه خونین در آرامگاه خوانسکای در مسکو متهم کرد. دادگاه ناحیه تورسکای در پایتخت روسیه گفت جامی چقالوف، شایمردان احمدوف، رحمدین صدرالدینوف، حاجی قربان بوریف، دلاور یونوسوف باید 2 ماه و تا زمان انجام تحقیق پرونده جنایشان در بازداشتگاه بمانند. نه بچه‌ها را روی دادن یورو محکم کردن با اینا با سری سوت شید نمیدونم اویلا را همین نگاه ببینید خونه‌شون. دادستان‌های روسیه مهاجران تاجیک را به اوباشی، به هم زدن ترتیبات، ضرر به مالکیت خصوصی یا جمعیتی متهم می‌کنند. شهروندان تاجیکستان از جمله 22 نفری بودند که بعد مناقشه در آرامگاه خوانسکای بازداشت و به مهلت 15 روزی به حبس محکوم شدند. مقامات انتظامی روسیه 17 نفر دیگر را بعد ادای حکم روز 29 می آزاد کردند. مقامات تاجیکستان میگویند بر طبق وعده مزد کارمندان دولتی را از 1 ایول امسال بالا میبرند. در وزارت مالیه روز 31 می به رادیو آزادی گفتند در این زمینه تمام آمادگی ها را گرفتند. حکومت تاجیکستان سال گذشته نتوانست به دلیل بحران مالی وعده بالا بردن مزد کاری از جمله طبیبان، آموزگاران و کارمندان دیگر نهادهای دولتی را اجرا کند. به گفته مقامات از ماه ایول مزد کار و نفقه بازنشستگان از 15 تا 25% بالا برده می شود. و ضمناً ماموریت موقتی تاجیک صادرات بانک گفت که به پرداخت مبلغ مشتریان بانک در بعضی از ناحیه‌ها شروع کرده است. در دفتر مطبوعات این بانک بزرگ تاجیکستان روز 31 می به رادیو آزادی گفتند مشتریان بانک در ناحیه‌های شهرنو، پنج، وخش، راشدقلعه و جلال‌الدین بلخی می توانند با مراجعت به شعبه‌های بانک پولهایشان را بگیرند. بانک ملی تاجیکستان چند پیش بعد دلیل بد شدن وضع مالی تاجیک صادرات بانک رهبریت آن را برکنار کرد و مدیریت آن را به دست گرفت. بانک مذکور طی 1 سال اخیر بعد دلیل بحران مالی به ورطه ورشکستگی نزدیک شد و نتوانست مسئولیت‌هایش در برابر میزاج آن را اجرا کند. دادستانی تاجیکستان تحقیق پرونده جنایی 7 روحانی در ولایت سوخت را به انجام رسانید و برای بررسی به دادگاه فرستاده است. همه آنها به عضویت در یک سازمان ممنوع متهم می‌شوند. مفتشان گفتند روحانیان تاجیک سالهای تحصیل در عربستان سعودی به اخوان المسلمین جذب شدند و دستور گرفتند که عقیده‌های این سازمان ممنوع در تاجیکستان را در کشور تبلیغ کنند. فیض نسا واحد و وکیل دفاع سلیمان بولتیف امام خطیبی مسجد مرکزی شهر گلستان یکی از متهمان به جنایت بر رادیو آزادی گفت امام خطیب ها عیبنامه‌های ترغیب عقیده های اخوان المسلمین را قبول ندارند. اینا میگن که ما اومدیم اینجا دیدیم که یگان که فرقیت ندارد، لیکن یگان نفر دعوت نکردیم، چون که کجا ما دعوت کنیم وقتی که نمازگزاری ما همه چیزهای شرعی یک خیله هست. روحانیان تاجیک را ماه مارت دستگیر کردند. سوریا قاسیمه و آوازخوان تاجیک میگوید وضع صحتیش در مقایسه با روزهای گذشته بهتر شده است و مخلصانش نباید نگران باشند. سوریا قاسیمه که در شفاخانه بیماری‌های معده و روده در دوشنبه معالجه می‌گیرد روز 30 می به رادیو آزادی گفت ممکن است به زودی به خانه‌اش برگردد. آوازخوان تاجیک نخواست درباره بیماریش صحبت کند ولی بنا به گفته بعضی از نزدیکانش احتمالاً سوریا را برای ادامه معالجه به خارج میبرند. سوریا قاسیمه و مادر شبنم و فرزانه دو آوازخوان جوان و شناخته در تاجیکستان است ولی خودش سالهای اخیر کمتر هنرنمایی میکند. و اخبار و ویدیوهای بیشتر در وبسایت آزادی، در صفحه‌های ما در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم زمینه رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه.